ایده‌های فوق‌العاده برای جشن گرفتن عید نوروز با کودک. شلوغی‌های ماه اسفند از خونه تکونی عید گرفته تا خرید و مراسم چهارشنبه سوری در کنار تغییرات و نو شدن طبیعت، شکوفه‌ها و گل‌های بنفشه، سفره 7 سین با عطر سنبل و زیبایی تخم مرغ‌های رنگ شده، دید و بازدید در این ایام گرفتن عیدی 13 به در و بسیاری از آداب و رسوم دیگر رنگ دیگری به زندگی کودک میده. البته شاید برای شما که چندین بار در طول عمر خودتون این مسئله رو تجربه کردید، امری معمول به نظر برسه، اما برای کودک شما پر از هیجان، سوال و چالشه. گذراندن ایام نوروز با فرزندتون به معنی خلق لحظات طلاییه که برای همیشه اون رو گرامی خواهید داشت. به عنوان والدین باید آگاه باشید که فرزندتون با سرعتی سریع در حال رشده. کودکان برای همیشه بچه نمیمونن. فرزند شما به زودی بزرگ میشه و برنامه‌ها و زندگی اجتماعی خودش رو آغاز میکنه. بنابراین برای گرامی داشتن هر لحظه از دوران کودکی اون، الان تا جایی که میتونید زمان با کیفیتی رو با کودک خودتون بگذرونید. چه زمانی برای ایجاد این خاطرات بهتر از نوروز با بچه‌ها میتونه باشه؟ شما میتونید با انجام فعالیت‌های پیش رو با کودک خودتون نوروز رو به لحظاتی فراموش نشدنی تبدیل کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، لایک و سابسکرایب فراموش نشه، زنگوله رو هم فشار بدید. خونه تکونی. خونه تکونی یکی از رسوم برگزاری جشن سال نو. فرصتیه تا اعضای خانواده برنامه‌ریزی، تقسیم کار، همکاری و مسئولیت پذیری رو در کنار هم تمرین کنن. کودکان نوپا کمک کردن رو دوست دارن و از این مسئله احساس غرور میکنن. میشه این فعالیت‌ها رو به شکل بازی هم ترتیب داد. مثلا میتونید به کودک یک جعبه بدید و مسابقه بذارید که چه کسی میتونه زودتر جعبه‌اش رو پر از اسباب بازی کنه. تا زمانی که همه اسباب بازی‌ها جمع نشده، بازی رو متوقف نکنید. در این حین میتونید یه سری قوانین هم برای بازی تعیین کنید. اگر قصد دارید بخشی از وسایل یا اسباب بازی کودک رو دور بریزید یا به کودکان نیازمند بسپارید، حتما اون رو در جریان بذارید. با انتخاب و جلوی چشم اون این کار رو انجام بدید. نبودن ناگهانی وسایل کودک امری بسیار ناراحت کننده برای اونهاست. بهتره هر وقت فرزندتون کار مورد نظر رو تموم کرد، از اون قدردانی کنید و از نکات مثبت کارش تعریف کنید تا حس اعتماد به نفس و توانمندی اون افزایش پیدا کنه. اگر قصد تغییر دکور اتاق کودکتون رو دارید، از اون هم نظرخواهی کنید. با این کار کودک حس ارزشمندی و مهم بودن خواهد داشت. سبز کردن سبزه عید. سبزه عید رو با کودک برای رسیدن به سرسبزی شادابی سبز کنید و به زبان ساده براش توضیح بدید که با این کار با طبیعت پیمان می‌بندیم که محافظش باشیم. درست کردن سبزه 7 سین به شکل‌های مختلف و با کمترین هزینه کار مشکلی نیست. تنها باید کمی حوصله به خرج بدید و کمی ذوق داشته باشید تا کودکتون سبزه عید زیبایی رو که حاصل دست خودشه و با تمام خلاقیت اون رو ساخته در 7 سین داشته باشه و در عین حال به مراحل رشد گیاه توجه کنید. خرید سال نو. خرید سال نو به ویژه یکی از بخش‌های مورد علاقه کودکان 3 سال به بالا و نوجوانه. چه خوبه که سعی کنید تا جایی که ممکنه قبل از ایام عید کودک رو در این فعالیت سهیم کنید. هر قدر فرزندتون بزرگتر باشه، به اون فرصت و آزادی عمل بیشتری برای انتخاب بدید. مثل انتخاب لباس نو، هرچند ارزان قیمت تا بتونه مهارت‌های انتخاب درست رو در خودش تقویت کنه. قبل از خرید به کودک خودتون به اندازه کافی غذا بدید و قوانین مشخصی رو برای خرید عید وضع کنید. کودکان 3 سال به بالا قانون رو درک میکنن، اما رعایت و اجرای اون به شما و قاطع بودنتون بستگی داره. برای مثال به اون بگید امروز ما هم میریم برای عید برات خرید کنیم. میخوایم پیراهن برات بخریم، میتونید 2 تا چیز خوراکی هم وقتی خریدمون تموم شد انتخاب کنی و بخوری. در صورت درخواست بیشتر کودک در حین خرید، این قوانین رو به اون یادآوری کنید. در اجرای قانون‌های خودتون وفادار باشید تا حس اعتماد رو در کودک ایجاد کنید. به هیچ عنوان به کودک نگید گرونه پولمون نمیرسه یا پولمون تموم شد. گفتن این جملات موجب استرس و اضطراب کودک میشه. از اونجا که آستانه تحمل کودک برای خرید 2 ساعته، بهتر شما انتخاب‌های از پیش تعیین شده‌ای داشته باشید، اما در روز خرید به اون حق انتخاب در مورد رنگ یا طراحی لباس و وسایل مورد نیاز رو بدید. اهدای هدایا به مستمندان. نوروز نه تنها برای ما فصل شادیه، بلکه فصل هدیه دادن هم هست که یکی از بهترین اقدامات خانوادگی در این ایامه. حتی میتونه به یک سنت سالیانه در خانواده شما تبدیل بشه. با هدف یاد دادن مهربونی و بخشش به فرزندتون، کمک‌های نقدی، اسباب بازی‌ها، لباس‌های قدیمی خودتون و فرزندتون رو بردارید و به نزدیکترین پناهگاه‌ها اهدا کنید. آشنایی با حاجی فیروز و عمو نوروز. ممکنه ضمن رفت آمد در این روزها با حاجی فیروز و عمو نوروز در سطح شهر روبرو بشید که فرصت مناسبیه تا کودکان رو با فلسفه وجودی اونها به زبان ساده و کودکانه آشنا کنید. از اونجا که ظاهر حاجی فیروز برای برخی از کودکان کمی عجیب به نظر میرسه، براش توضیح بدید که اون
نوید بخش فرارسیدن آغاز سال نوه و با ساز و آواز سبب خوشحالی ما میشه و در کوچه ها و محله ها با رقص و ساز به ما تبریک میگه. مراسم چهارشنبه سوری. چهارشنبه سوری یکی از جشن‌های کهن ایرانیه که از غروب آخرین سه‌شنبه اسفند تا نیمه شب و ورود به روز چهارشنبه برگزار میشه. این جشن مقدمه‌ای برای استقبال از سال جدید و خداحافظی با سال جاری. میتونید موقع پریدن دست جمعی این شعر رو با کودک بخونید. زردی من از تو، سرخی تو از من. از اونجا که بعد از انجام مراسم نباید آتیش رو خاموش کرد یا روی اون آب ریخت و باید منتظر موند تا شعله‌اش آروم آروم خاموش بشه، میتونید از این فرصت برای تمرین صبر و شکیبایی استفاده کنید. با فاصله مناسب دور آتیش بشینید و با بچه‌ها گفتگو کنید. خاطره تعریف کنید یا درباره آتیش، نقش اون و مراسم چهارشنبه سوری به نسبت سن کودک با اون صحبت کنید. البته توصیه میشه که نوزادان شیرخواران رو تا حد ممکن در این شرایط قرار ندید. در مورد کودکان نوپا هم حتما با اونها درباره نکات ایمنی صحبت کنید. پختن شیرینی یا کلوچه‌های مخصوص عید. با توجه به تاریخ و پیشینی ایران در شیرینی‌پزی، هر شهر و استانی شیرینی مخصوص به خودش رو داره و معمولا خانواده‌ها سعی می‌کنن تا در عید نوروز با شیرینی‌های سنتی عید نوروز خودشون به استقبال از مهموناشون برن. یکی از لذت بخشترین فعالیت‌های قبل از عید نوروز تهیه همین شیرینی‌های خونگیه. در زمان تهیه شیرینی با استفاده از رنگ‌های مختلف و اجازه دادن به کودک در ساخت اشکال مختلف با خمیر شیرینی یا تزیین نهایی اونها به روش خودش، خلاقیت و مشارکت کودک در این امر رو ترغیب کنید. اون قطعاً عاشق خوردن شاهکارهای کوچیک خودش خواهد بود. تزیین تخم مرغ رنگی برای هفسین. تخم مرغ‌های رنگی یکی از اقلام سفره هفسینه که میتونه اونها رو مطابق نظر بچه تزیین کنید. به کودک اجازه بدید رنگ‌ها رو با یکدیگر ترکیب کنه، روی تخم مرغ نقاشی بکشه یا برچسب بزنه و از انجام این کار لذت ببره. مشارکت در تهیه هدایا و کارت تبریک برای اعضای خانواده یا دوستان. با کمک فرزند خودتون میتونید هدایا یا کارت‌های تبریک دستساز برای اعضای خانواده یا دوستان تهیه کنید. در نتیجه کودک شما نه تنها سرگرم میشه، بلکه در این فرآیند مهارت‌های زیادی به دست میاره. این فعالیت‌ها برای اعضای خانواده یادگاری عالی به جا خواهند گذاشت. وقتی اون بزرگ شد میتونید اونها رو به اون نشون بدید و خاطرات رو به یادش بیارید. چیدن سفره هفسین. هفسین سفره‌ایه که به مناسبت اولین روز سال جدید روی میز یا سفره گذاشته میشه و شما میتونید برای آشنایی کودک در حین چیدن سفره با همکاری اون انواع شعرهای مربوط به اون رو با مفاهیم و محتوای زیبای کودکانه بهش آموزش بدید. همچنین فلسفه و نمادهای هفسین مثل سبزه نماد تولد دوباره، سیب نماد تندرستی، سرکه نماد تسلیم و دعوت به پذیرش ناملایمات زندگی، سماق نماد شادی، سکه نماد دارندگی، سیر نماد دوری از شر، سنجد نماد دانایی و عشق انسانها به یکدیگه، سمنو نماد برکت رو میتونید به کودکان بزرگتر آموزش بدید. اشعار و داستان و انیمیشن های لذت بخش زیادی رو میتونید برای بچه‌ها به صورت آنلاین پیدا کنید. بنابراین بهتره از اونها استفاده کنید. لحظه تحویل سال. جمع شدن اعضای خانواده در لحظه تحویل سال فرصتی برای تمرین در کنار هم بودنه. علاوه بر این در طول تعطیلات نوروز چه خوبه که با برنامه‌های مختلف و جالب در کنار هم بودن رو به تجربه شیرین تبدیل کنید. انجام بازی‌های مختلف و متناسب با سن کودک، گردش در طبیعت، قصه‌گویی و قصه‌خوانی، ورزش و غیره میتونه ایده‌های جالبی باشه. دید و بازدیدهای عید. دید و بازدیدهای عید موجب درک روابط خویشاوندی، ارتباط با فامیل، احترام و ابراز علاقه به بزرگترهای فامیل و یادگیری روابط اجتماعی میشه. اگر بتونید برنامه‌ای ترتیب بدید که به کودک در دید و بازدیدهای نوروز خوش بگذره، با شما بیشتر همراه میشه. مثلا برنامه دید و بازدید رو کوتاه کنید و در جلسه‌های خودمونی‌تر بازی‌های دست جمعی بدون برد و باخت را بندازید. در مسیر رفت و برگشت با فرزند خودتون صحبت کنید. اگر امکان داره به پارک هم برید. مسافرت با کودک در عید نوروز. بسیاری از خانواده‌ها در تعطیلات عید به مسافرت میرن، اما شرایط و نحوه انجام سفر با کودک چالش‌های خودش رو به همراه داره. نکات مهم مربوط به سفر با کودک رو در همین کانال دنبال کنید. مراسم 13 بدر. روز طبیعت فرصت بسیار مناسبیه تا کودک دوست داشتن طبیعت و تجربه ساده‌ای مانند خاکبازی، بازی با سنجاقک و پروانه و دویدن در فضای طبیعت رو یاد بگیره. در این روز سعی کنید احساس قدردانی یا عشق خودتون رو نسبت به طبیعت به صورت مستقیم بیان کنید.
در این حالت بچه‌ها هم روش شما رو دنبال میکنن و علاقه بیشتری نسبت به طبیعت پیدا خواهند کرد. همراه فرزند خودتون به مناطق ناشناخته برید و با جستجو در دامان طبیعت انواع گیاهان، گلها و سنگ‌ها رو کشف کنید. این کار به فرزند شما اعتماد به نفس میده. فرصت مناسبی هست تا به کودک آداب و رسوم روز طبیعت مثل سبزه‌گره زدن به منظور برآورده شدن آرزوها، خوردن کاووس کنجبین، انواع بازی‌های مختلف گروهی در 13 به در مثل تاپ‌بازی، هفت‌سنگ، طناب‌کشی، وسطی، خوندن ترانه‌ها و رقص‌های محلی که اغلب به صورت گروهی و هماهنگ اجرا میشن و بادبادک بازی رو انجام و آموزش بدید. آموزش حفظ و نگهداری از طبیعت مثل رها نکردن زباله در طبیعت و همراه داشتن کیسه مخصوص جمع‌آوری زباله، نشکستن شاخ و برگ درختان، آتش نزدن بوته‌ها و مراقبت از خود با فاصله گرفتن از رودخانه و نهرهای پر از آب برای کودک در این زمان ضروریه. یادتون باشه تصویربرداری یا عکاسی از کودک رو فراموش نکنید. خاطرات به یاد موندنی اینطوری ثبت میشن. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله رو هم فشار بدید. در ضمن سوالات و نظراتتون رو برامون کامنت کنید.